چجوری عزت نفسمون رو نابود کنیم و رابطه دیسیپلین با عزت نفس چیه؟ سلام، خیلی خوش اومدین به چنل دانیالیس و یه همصحبتی دیگه با من. اول بگم که خیلی خوشحالم که بعد 2 هفته تونستم دوباره جلوی دوربین قرار بگیرم و بتونم باهاتون در ارتباط باشم و با هم دیگه هم کلام باشیم. البته خدا رو شکر نبود من تو این 2 هفته احساس نشد، چون ویدیوهایی بود که میتونستم بذارم و جبران این نبود من باشه. البته نبودم هم دلیلش به این بود که من از ناحیه گلو دچار سرماخوردگی شده بودم و سلام رو سرمون در نمیومد و جدا از اینکه حال جسمانی خوبی نبود تو اون روزها، حال روحی من اوکی نبود. اما یه چیزی که خیلی مهم بود وجود شماها بود، اینکه پیام میذاشتید، کامنت میذاشتید، خیلی بهم انگیزه میداد و خیلی دلگرمم میکرد به اینکه بتونم ادامه بدم و اینکه این زنجیره هی داشت بزرگ و بزرگتر میشد. همه انگیزه من بود و خدا رو شاکرم بابت وجود تک تکتون و هر نظری که میدید. این رو بدونید که برای من خیلی ارزشمنده و میخوام که همچنان همین حمایت هاتون رو ادامه دار باشه و خیلی ممنونشم. پس اون به قول معروف صاب و زنگوله رو یادتون نره. اما موضوع امروز، چیزی که میخوایم راجبش حرف بزنیم، دیسیپلین، عزت نفس و نابودیشه. این دو تا یه رابطه‌ای با هم دارن که عاشقانه است و به هم دیگه پیوند میخوره و این رابطه وقتی خراب بشه ما از هر دو طرف بوم میافتیم. اما بیایم به یه چیزی اشاره کنیم. من یه ویدیو راجع به دیسیپلین دارم اینجا میذارم، اگه خواستین ببینین، ولی اینکه یه نکته از اون میخوام وام بگیرم و تو این ویدیو بگم. اینکه دیسیپلین چیه، یه تعریف از دیسیپلین برام باشه. من نمیدونم تعریف دیسیپلین برای تو چیه، شاید مثلا روتین داشتن، برنامه داشتن، اینا همه میشه، نمیگم نیست، ولی دیسیپلین توی تعریف خلاصه شده و در اصل بالفعلش اینه که انجام دادن کار درست در راستای رسیدن به هدفمون، چه حس و حالش باشه چه حس و حالش نباشه. این یه نکته. پس چی شد؟ ما باید کار درست رو انجام بدیم، چه حس و حالمون باشه چه حس و حالمون نباشه. پس اگه کسی برای هدفش، برای رویاش، برای اون چیزی که میخواد احترام و ارزش قائله، برای خودش احترام و ارزش قائل باشه، میره کار درست رو انجام میده. حالا اون کار درسته که انجام میده یه معنی هم داره. یعنی چی؟ یعنی اینکه من از لذت‌های پوچ و زودگذر میگذرم. این لذت‌های پوچ و زودگذر تو پرانتز هر چیزی، یعنی فضای مجازی، بیرون رفتن، نمیدونم کارهایی که متفرق از هر چیزی، نمیذاریم کنار. من از اون لذت پوچه میگذرم تا به اون لذتی برسم که در راستای رسیدن به هدفمه، که تو خود هدفمه، که تو مسیر هدفمه. پس من برای یک ارزشی از یک سری چیزها که نباید برام ارزش باشه میگذرم. این باز یه مطلب دیگه. میخوام این رابطه دیسیپلین با عزت نفس رو براتون موشکافی کنم و بگم که کجاها این نقطه مشترک دارن و به هم وصل شدن و عاشقانه است. نکته بعدی، پس ما اینجا الان آگاه شدیم به این قضیه. میخوام از ناخودآگاهمون که ما داریم این کار رو انجام میدیم برسم به خودآگاهمون. ما الان میدونیم که دیسیپلین و عزت نفس با هم یه ارتباطی دارن. پس اگه من و تو برای خودمون ارزش قائلیم، باید بریم کار درست رو انجام بدیم و به هدفمون احترام بذاریم و این احترام خیلی چیز مهمیه. چرا؟ چون همیشه ما اینو دیدیم که آدم‌هایی که دیسیپلین دارن توی جمع هم مورد احترام قرار میگیرن. دلیلش برای چیه؟ برای اینکه اون آدم‌ها برای خودشون اول از همه احترام قائلن. پیش از اینکه هر چیزی دیگه‌ای بخواد مهم باشه، پیش از اینکه هر کس دیگری بخواد براشون احترام بذاره، خودشون به خودشون احترام میذارن. اون هم نه فقط در فکر و ذهنشون، بلکه در عملشون، با انجام دادن اون کار درسته، با انجام دادن اون چیزی که براشون ارزشمنده و ارزش گذاشتن برای خودشون. پس اینجا به این میرسیم که دیسیپلین داشتن در نهایت مساوی است با عزت نفس داشتن و عزت نفس هم همینطور داشتنش میشه دیسیپلین. هر دو تاشون با هم دیگه یه پیوند عاشقانه خوبی دارن. یعنی تو اگه کار درست رو انجام بدی که عزت نفس باشه، بنابراین برخورد ارزش قائل شدی و کار درسته به تو نظم و انضباط میده. پس تو داری در راستای هدفت حرکت میکنی. این رو فهمیدیم. حالا این ارتباطه چه کمکی به ما میکنه، چه چیزی به ما میگه؟ میخوام در ادامه راجع به همین حرف بزنم. نکته دیگه که این وسط مهمه، انتخابه. ما توی هر لحظه داریم انتخاب میکنیم. مثل همون که تصمیم میگیریم کار درست رو انجام بدیم یا بریم سراغ چیزای پوچ و زودگذر. پس ما در هر لحظه درگیر انتخابیم، درگیر انتخاب این که چه فکری بکنیم، چه کاری انجام بدیم، چه حسی داشته باشیم. و این انتخاب در حیطه چیه؟ در حیطه چیزهایی که تحت کنترل ماست. چیا تحت کنترل من و توه؟ ذهنمون و رفتارمون. پس این داره اون دیسیپلین ما رو شکل میده.
در ادامه به این که ما وقتی داریم انتخاب میکنیم، این انتخاب داره از ما یه انرژی میگیره. پس هر انتخاب یک بها و یک هزینه ای داره، یک کنش و واکنشی، یک تبادل انرژی. اینطور نیست که تو مثلا فرض مثال انتخاب میکنی که چی؟ دوچاره مثلا این بشی که فضای مجازی رو مثلا انتخاب کردی. میخوام این یه چیزی بگم که قابل لمس باشه و درکش کنیم. انتخاب میکنی توی تله سرگرمی دیجیتال بیفتی، فضای مجازی رو انتخاب میکنی، مثلا 1 ساعت مطالعه کتاب داری، بعد تصمیم میگیری که خب من بعد از 1 ساعت یه رو برم فضای مجازی برای اینکه استراحت کنم. میری فضای مجازی به اسم اینکه داری استراحت میکنی یا میری فضای مجازی میگردی، حالا اون یه رو بتم میشه نیم ساعت، این بماند. یک جای دیگه در طول روز کاری نداری انجام بدی، میخوام خودمو سرگرم کنم، باز تصمیم میگیری چیکار میکنی؟ میگی میرم تو فضای مجازی و میچرخی تو صفحات مختلف، تو اکسپلور آدم‌های مختلف رو میبینی. اینجا یه اتفاق میفته. چرا فضای مجازی رو مثال زدم؟ چون چیزی که هممون درگیرشیم. اتفاق چیه؟ تو توجهتو داری با این حرکت نابود میکنی، چون تو داری اون زمانی که میذاری، نمیگم حالا ساعت، میگم اون نیم ساعته، تو داری کلی مطلب میبینی، کلی آدم میبینی، کلی موضوعات مختلف میبینی، همه اینا توجهتو داره ازت میگیره، تمرکزتو داره نابود میکنه. تو خودخواسته نیست، ناخودآگاهت. میگم تو ناخودآگاهمون داریم خودمون رو نابود میکنیم. اینجاست تو ناخودآگاه داری چیزی رو نابود میکنی که بهش نیاز داری، چیزی که اون به قول معروف ماده اصلی اینه که تو کار درست رو انجام بدی، اون تمرکزه، اون توجه، اون تفکر عمیق است. تو با نابود کردن توجه چی میشه؟ کار عمیق نمیتونی انجام بدی، مطالعه عمیق نداری، در نتیجه نمیتونی فکر عمیق داشته باشی، تمرکزت به دست نمیاد، تو اینا رو از دست میدی. و بعد میای چی میشه؟ میگه که چرا اینجوری شد، من 1 ساعت مطالعه کردم بعدش دیگه نتونستم مطالعه کنم. انتخاب اشتباه در نوع استراحتت. پس ما هم انتخابو دیدیم که میتونه تاثیرگذار باشه، هم نوع اون چیزی که انتخاب میکنیم، جنسش و اینکه تأثیرش روی عزت نفس و در نتیجه انداختن ما از پرتگاه دیسیپلین. یعنی ما رو از دیسیپلین میندازه پایین. دیسیپلین پرتگاهی داره، اینکه تو اگه بهش دقت نکنی توی زمینه استراحت، تو ببین تو برنامه‌ریزی می‌کنی، نصب داری، خب اوکی خیلی خوبه، تصمیم گرفتی مثلا 1 ساعت مطالعه، 1 ساعت ورزش، ولی یه پرتگاهی وجود داره که اون وسط نسبت به نوع استراحت ما باید برای استراحت هامون هم یک دیسیپلینی در نظر بگیریم، یک برنامه‌ریزی داشته باشیم. اینا به هم پیوند داره، ارتباط داره تو دیسیپلین. و اگر دقت نکنیم ما پرت میشیم از این پرتگاه پایین و دیگه هیچ وقت نمیتونیم بهش برگردیم. اتفاقی که توی تله سرگرمی دیجیتال میفته واقعا همینه. ما خودمون از انجام دادن اون کاری که درسته باز میمونیم. ما میدونیم میخوایم مطالعه کنیم، ما میدونیم که من باید اگه میرم تو فضای مجازی مطالبی ببینم که برام مفیدتره، برام مناسبتره، به من مربوطتره، مربوط به اون چیزی که میخوایم. ولی خب مثلا درگیر چیزای غیر مربوط میشیم، درگیر چیزای نامربوط میشیم و ما آگاه هستیم بدون استنش. ببین این خودآگاه ما میگه من میخوام کار درست انجام بدم، ناخودآگاه کار نادرست انجام میدی و این میشه عادت برای ما. تو یه بار خودآگاه تو بهش بی توجه میشی، کار درست انجام نمیدی، 2 بار 3 بار، بعد از بار 4م 5م دیگه عادت میشه و وقتی این عادت شکل میگیره، چرخه انجام کار نادرست شکل میگیره، این میره تو ناخودآگاهت میشینه. پس چی میشه؟ تو میشه که ماها تصمیم داری که کار درست انجام بدی، مثلا مطالعه کنی ولی نمیکنی، 20 دقیقه کتابو میخونی، از 1 ساعت میرسی 20 دقیقه میذاریش کنار. تو میدونی، تو خودآگاهت میدونه، نگران و دغدغه داره، ولی بهش عادت دادی و چیکار کردی؟ در اصل خودتو خورد کردی، عزت نفستو نابود کردی، ارزش خودتو بی‌ارزش کردی، رویا و هدف و احترام خودتو از بین بردی. دقیقاً چیزی که داری انجام میدی، بهش فکر کن. من میگم ناخودآگاه ما داریم عزت نفسمون رو نابود میکنیم با چیزایی که کوچیکن و بهشون توجه نمیکنیم. استراحت یک مثال بسیار کوچیکه از کاری که ما داریم در برابر عزت نفسمون انجام میدیم. ما داریم با انجام دادن کاری که برامون مفید نیست و میدونیم اشتباهه، علیه خودمون قدم برمیداریم، داریم با خودمون بد میشیم، داریم از خودمون بیگانه میشیم. جایی که ما خودمون رو بذاریم کنار، اون لحظه ای که دیگه تموم شد. حالا باید زمان بذاری تا خودتو دوباره برگردونی، تو دوباره به خود ارزش بدی. تو با خودتو گذاشتن کنار داری خودتو بی‌ارزش میکنی، داری احترامتو از خودت میگیری. تو رفیقت اگه مثلا بهت یه قولی بده، 1 روز انجام نده، 2 روز انجام نده، 3 روز انجام نده، تو اون رفیقو ازش بدت میاد. تو فکر کن خودت دیگه بدت بیاد چی میشه؟ زندگی، ارزش، امید، آرزو، هدف، رویا، همه چی میره رو هوا. حالا بیا دوباره جمعش کن. تو ناخودآگاه این کار رو انجام میدی و خودآگاه از خودت بدت میاد. پس بیا تغییرش بدیم. خودآگاه از خودت خوشت بیاد، خودآگاه عزت نفس تو داشته باش. با چه کاری؟ با انجام دادن اون کاری که برات درسته،
با کاری که از جنس هدفته. تو میخوای استراحت هم بکنی، یه جوری استراحت کن که از جنس رسیدن به هدف باشه. تو میخوای یه قدمی برداری، بهش فکر کن که این قدمی که من دارم برمیدارم در راستای رسیدن به چیزی که میخوام هست؟ آیا ارزش های من رو شامل میشه؟ آیا این جایی که میخوام برم، این مکانه، این آدمه، اون چیزی برای من مفیده، به من رو نزدیک میکنه به هدفم؟ ما با سرگرم شدن ناخودآگاه به چیزهایی که مال زندگی ما نیست، مال هدف من نیست، مال جنس من نیست، از خودمون دور میشیم، بعد بیارزش میشیم، بعد به چیزهای کم راضی میشیم، بعد میگیم که ای من نشد. نمیخوام بحث و گسترش بدم راجع به این که شرایط بیرونی و محیط اینا همه رو درک میکنم، ولی یه بخش قضیه مربوط به انتخاب من هست، مربوط به دیسیپلین من، مربوط به عزت نفس من هست. من این رو واقفم، من خودم این رو الان قبول کردم. یک جایی دیگه من میدونستم دارم اشتباه میکنم ولی اشتباه کردم. من خودم در برابر خودم تسلیم شدم، پذیرفتمش. میگم خیلی دارم با خودم جنگ میکنم، میگم فلانی بود، این بود، اونجا بود، این بود، این محیطه بود، این شرایطه بود و عمرمو گذاشتم سر این که مثلا درگیر این باشم که چه اتفاقهایی باعث شد که من عقب بمونم. ولی دیدم یه جای خودم دارم باعث عقب موندن خودم میشم. پس بپذیریمش و کاری رو انجام بدیم که به ما ارزش میده و ارزش ما رو حفظ میکنه و بالا میبره و عزت نفسمون رو اینجا نگه میداره. این دیسیپلین، عزت نفس با هم دیگه میگم اشتراکات زیادی دارن و به هم دیگه کمک میکنن. عشقن، واقعا عاشقانه است. یعنی زندگی عاشقانه وقتی میتونه حال آدم عوض کنه و تحول ایجاد کنه، دیسیپلین و عزت نفس هم همین کارو میکنن، باعث بردت میشن تو هر چیزی که تو بخوای. میگم آدمی که عزت نفس داره چرا مورد احترامه؟ چون اول خودش به خودش احترام داده، نه تو فکرشا. ببین یه بخشی که قضیه فکری اصلا هیچی، توی عمل با انجام دادن کار درسته باعث شده عزت نفس بگیره، حالا توجه ها میاد سمتش، حالا مورد ارزش وقتی وارد جنگ میشه چون کار درست انجام داده. من فرض مثال میخوام کتابخون باشم ولی کتابخون نیستم، وارد جنگ میشم، یه فرد کتابخون میبینیم، چی میشه؟ اون برامون عزیز میشه، اون ارزش داره. میشینم پای صحبتش میگم خب تو چیکار میکنی، چیکار نمیکنی؟ میبینی تو داری به اون آدم ارزش میدی دیگه. ارزش دادن اینجوریه، اون آدم میاد بالا. چرا؟ چون کار درسته رو انجام داده ولی من نتونستم انجام بدم. الان تو این دور زمانه چرا یه مشاور ارزشمنده؟ چون اون واقفه به کار درست و به تو میخواد کمک کنه که کار درست رو انجام بدی و خودش هم داره کار درست رو انجام بده. پس یه ارتباطی بین همه اینها هست. ما اگه سعی کنیم کار درست رو انجام بدیم، اون موقع خودمون هم میتونیم بهترین مشاور خودمون باشیم. من توی این ویدیو خیلی چیزای دیگر دارم واردش میکنم چون بحثش خیلی گسترده است و خیلی میشه راجبش ویدیو ساخت، ولی میخوام توی یه ویدیو خلاصش کنم همه چی و از هر دری دارم میگم و میخوام که این نکاتش رو استفاده کنیم و خودم هم دارم از این مطالبی که میگم یاد میگیرم. یعنی تجربه خودم یه بخشم چیزایی که خوندم. و یه چیز دیگه‌ای که بخوام بگم، تأثیری که انتخاب‌های ما، همین انتخاب‌های کوچیک، همین اینکه تو چه تفریح انتخاب کنی، چه استراحت انتخاب کنی، چه چیزی ببینی، چه چیزی وارد مغزت کنی، چه مطلبی بخونی، همین کوچیک‌ها باعث میشن که نتایج بزرگ تو زندگیمون رقم بخوره و در اصل زندگیمون رو میسازه. ما هر لحظه در حال انتخابیم، حالا یا آگاهانه یا ناخودآگاه. توی ناخودآگاه ما در اتفاق میفته، مثلا عادت هامون، مثل واکنش هامون. بنابراین برای خودمون احترام و ارزش قائل بشیم و این احترام و ارزش رو همواره همراه خودمون مثل یک کوله داشته باشیم که بتونیم چیزی رو انتخاب کنیم که فردای بهتری رو برای ما میسازه. انتخاب‌های کوچیکی رو بکنیم که نتایج بزرگی برامون رقم بزنه. و اگر ما خودمون برای خودمون احترام قائل باشیم و برای خودمون ارزش گذاری بکنیم، هر چیزی رو موقع انتخاب نمی کنیم. چیزی رو انتخاب می کنیم که ما رو بسازه، شایسته ما باشه و به ما کمک کنه. همین. بیشتر از این حرف نزنم. میدونم که این حرفای من رو شما بهتر از من بلدین و فقط اینها رو گفتم که تیک یادآوریش تو ذهنتون بخوره و بتونین ازش استفاده کنین. خیلی ازتون ممنونم که تا اینجا همراه بودید، حمایت کردید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو برام بنویسید و پیشنهادی،
نکته‌ای داشتید برای ویدیوهای بعدی حتما بهم بگید. توی چنل تلگرام میتونید عضو بشین، من اونجا کامنت ها بازه، میتونیم با هم دیگه ارتباط داشته باشیم. نکته چیزی بود حتما اونجا هم میتونید بهم بگید و امیدوارم که توی تلگرام بتونیم مثلا با هم دیگه گروه داشته باشیم و بچه‌ای که اینجا هستیم مشکلاتمون رو با هم دیگه مطرح کنیم و از هم دیگه یاد بگیریم و هر کسی بتونه کمک کننده باشه و اونجا ارتباطات بیشتری با هم داشته باشیم. خیلی ممنونم. ارادتمند شما. موفق باشید.